با اینکه 30 سال از زندگیش میگذره اما حدود $300,000 قیمتشه. مطمئنم باورتون نمیشه این ماشین تولید چه شرکتیه. اسمش رمبوه. – 28 سال پیش تولید شده یه موتور 12 سیلندر 52 لیتری روش نصب شده و جمعاً 450 اسب بخار قدرت داره. چهارچرخ متحرکه و به دیفرانسیل‌های قفل شونده مجهزه و همون ابتدا نظرها رو به سمت خودش جلب کرد. تعدادش توی دنیا محدوده چون فقط پولدارا میتونن باکشو پر کنن. اگه هنوز نشناختی باید بگم پدر بزرگ لامبورگینی عروسه و یکی از خاص‌ترین های لامبورگینیه که